فقط زیبایی این که بخواد بشه موهیتو رو نگاه. برای خوشگل‌ترین و جذاب‌ترین یخا رو بهتون آموزش بدم. الانم که هوا حسابی گرم شده، هر روز یه نوشیدنی جدید برای خودتون و مهموناتون آماده بکنید. برای درست کردنش باید حتما خاکشی رو، تخم شربتی رو غلیظ خیس بدید و پنیرک هم من استفاده کردم به خاطر که رنگ خوشگلی میده به شربتامون. از قالبای سیلیکونی و قالبای یخ میتونید استفاده کنید. اگر که دوست داشته باشید میتونید طبق سلیقه خودتون کنار هم بریزید. من اینجا از زعفرون غلیظ شیرین شده استفاده کردم که یه شربت آماده است و برای خوشگل تر شدنش از گل محمدی و برگ نعنا استفاده کردم. ترکیب توت فرنگی و لیمو هم خیلی جذابه و خیلی خوشگل میکنه نوشیدنیتون رو. اینجا هم از پنیرک استفاده کردم که وقتی توی لیمو هم میریزی رنگش از اون بنفش در میاد و به صورتی میزنه. هر شربتی هم که داشته باشید مثل گلاب، مثل سکنجبین و اینا هم میتونید بهش اضافه کنید. سلیقه‌ایه. اینجا هم با قالب نعنا و لیمویی که داشتم دارم براتون یه دونه موهیتوی جذاب آماده میکنم. حتما این پستمو سیوش کن و بفرست واسه کسایی که خیلی کدبانو و با سلیقه‌ان.